من لام توی دستخط فارسی تو اینا رو چجوری می‌نویسی؟ اولیش میم هستش، میم. ببین گردالوه رو که میکشی، بعد این بیلبیلکش رو میخوای بیاری پایین، عملا یا باید از زیر گردالوه رد کنی یا از وسطش. من معمولا همیشه سمت چپیه هستم، یعنی از زیرش رد میکنم همیشه. بعدی شین هستش، شین. ببین خدایی خیلی سخته بخوای نقطه هاشو دونه دونه بذاری، میدونی چی میگم؟ ولی دندونه های سین رو من میذارم همیشه، یعنی اینجوری نیستش که اینجوری خط بکشم عملا. حالا ما سمت راستی رو انتخاب میکنیم. بعدی حرف پرکاربرد و پر استفاده کاف هستش. ببین عملا سمت راستی فاز نستعلیق داره، اصلا من اینجوری نمی‌نویسم، نه من سمت چپی ام. و بعدی لام هستش. حالا لام که خیلی حرف قشنگی نیست، ولی لام. ببین لاشو یا وا میکنی یا اینجوری میبندی. همونطور که تو تصویر دارید مشاهده میکنید، من لام لام سمت راستی است، ببخشید سمت چپی است. بعدی حرف ب هستش، ب. ببینید من تو بچگی دستخطم یه جور بود، وقتی بزرگتر شدم دستخطم تکامل پیدا کرد، یه جور دیگه شد. یعنی تو بچگی مثل راستی می نوشتم، الان سمت چپیه رو می نویسم حقیقتا. و آخریش حرف دال. حاجی سمت چپیه انگار عملا با دست چپ داری می نویسیش. نه من سمت راستیم، دالام خدای خوبه. خب تو به هم بگو توی کامنت چجوری می نویسی. حتما همشون رو می خونم و لایک و ساب ویدیو فراموش نشه.